یا رسول الله، امروز نیستی که حال امت را ببینی چگونه شدن این امت. امروز نیستی ببینی که مسیر این امت به ترکستان است. استر سبرل رئیس دانشگاه حقوق وین در آلمان این میگه که جهان اروپا و آمریکا مدیون محمد صلی الله علیه و سلم است. فرمود اون قانونی که محمد صلی الله علیه و سلم 1400 سال پیش تأسیس کرده بود، اون قانون را که از طرف پروردگارش آورده بود که قرآن است، اگر امروز اروپا به او عمل میکردن، اگر اروپا به او عمل میکردن 2000 سال دیگر هم ترقی میکردن. ضعیفترین ماکده این مجلس است، چهرهش هم تاریک است، لبایش هم کفیده است، دستایش هم کفیده است، پایایش هم کفیده است، ولی از خدا میترسد. به خدا قسم از من احمد فیروز به مراتب به پیشگاه خدا عزیز است. به رب کعبه قسم از پادشاهان دنیا به مراتب به پیشگاه الله. لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه، ایمان ندارد یک از شما حتی این که دوست بدارد فدایت شوم یا رسول الله. امروز نیستی که حال امت را ببینی چگونه شدن این امت. امروز نیستی ببینی که مسیر این امت به ترکستان است. از راه بیرون شدن. حتی علما دور از ربانیون باشد، علمای ربانی استثناء هست. امثال خود را من میگویم. لا یؤمن احدکم، ایمان کامل ندارد. خب این سر چقدر ما صدق میکنه، چقدر ما در این فیلتر داخل شدیم. لا یؤمن احدکم، ایمان ندارد یکی از شما. تا چی زمان؟ تا زمانی که دوست بدارد چیز را برای خودش و اون را برای برادر مسلمان خود هم دوست داشته باشد. و اگر چیزی را برای خود دوست دارد برای برادر مسلمان خود دوست ندارد، ایمان کامل ندارد این انسان. به این حدیث کی عمل کرد؟ ابو بکر. کی عمل کرد؟ عمر. کی عمل کرد؟ انصار مدینه. وقت مهاجرین میروند به مدینه، انصار به پیش مهاجر می آید، برادر اسلامیش است، ارتباط خونی نداره، ارتباط قومی هم نداره، ماما و کاکا هم نمیشه. در پیش برادر مهاجر خود می آید، بار اول از دیدشه. او تازه آمده در مدینه، او اهل مکه است. مثل که یک برادر از کابل بیاد به مزار، تازه مزار را دیده باشه. انصاری می آید به نزد برادر مهاجر خودش. سبحان الله، چه معلم بود نبی مکرم صلی الله علیه و سلم. مستر سبرل رئیس دانشگاه حقوق وین در آلمان، این میگه که جهان اروپا و آمریکا مدیون محمد صلی الله علیه و سلم است. فرمود اون قانونی که محمد صلی الله علیه و سلم 1400 سال پیش تأسیس کرده بود، اون قانون را که از طرف پروردگارش آورده بود که قرآن است، اگر امروز اروپا به او عمل میکردن، اگر اروپا به او عمل میکردن 2000 سال دیگر هم ترقی میکردن. سبحان الله. این پیامبر صلی الله علیه و سلم صحابه را از کجا جمع میکنه؟ یک صحابه بت پرست است، یکی شراب می نوشید، یکی زنا میکرد در زمان جاهلیت. همه اینها رو جمع میکنه در اطراف خودش. اینها به جای میرسن از تقوا و فلاح و رستگاری که خدای عز و جل، آن خالقی که فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره،
او مثقال ذره از خیر را هم میبیند، مثقال ذره از شر را هم میبیند. او اعلان میکند از فراز آسمان که اصحاب پیامبر را الله از پیششان راضی است و اونها هم از الله راضی است. به این تو مقام میرسن. انصار به مهاجر میگه من زمین دارم، باغ دارم، تجارت دارم، دکان دارم، مال دارم، همه را دو تقسیم میکنم، یکی مال خودم، دیگرش را تو بردار. دو زن دارم، هر دو را میآورم، تو نگاه کن کدامش که برای تو پسندیده هست من طلاق میکنم، تو به نکاح خود بگیر. سبحان الله. این حقوق لازمه برادری اسلامی است. عزیز من امروز کجاست؟ انما المؤمنون اخوه، این از معنایش. امروز تو پشتونی، تو تاجیکی، تو ازبکی، تو هزاره هستی، تو ترکمن هستی، مسیرتان جداست. هر کی میخواهد خود را نشان بدهد. هر کسی کلید دارد. یکی میگه کلید بهشت مال من است، او دیگهش میگه کلید بهشت مال من است، اوش میگه کلید بهشت مال من است، من داخل میشم شما. همین عمل را یهود و نصارا در بین خود داشتند. و قالت الیهود لیست النصارى و قالت النصارى لیست الیهود. نصارا میگفت یهود به حق نیست، یهود میگفت نصارا به حق نیست. لن يدخل الجنه الا من كان هودا او نصارا. یهود میگفت به جنت داخل میشه یهود، نصارا حق نداره. نصارا میگفت من داخل میشم، یهود حق نداره. پناه بر خدا امروزی صفت در میان مسلمان ها هم آمده. برتری خود را ما امروز به زبان میدانیم، برتری خود ما امروز به رنگ میدانیم، برتری خود را ما به این میدانیم که بیشترین حصه جغرافی افغانستان ما تصاحب کردیم، برتری را ما به این میدانیم که قهرمانان داشتیم. برتری ما ان اکرمکم عند الله اتقاکم. یکی از این ضعیفترین ما که در این مجلس است، چهرهش هم تاریک است، لبایش هم کفیده است، دستایش هم کفیده است، پایایش هم کفیده است، ولی از خدا میترسد. به خدا قسم از من احمد فیروز به مراتب به پیشگاه خدا عزیز است. به رب کعبه قسم از پادشاهان دنیا به مراتب به پیشگاه الله عزیزتر است.